تا حالا به این فکر کردی چرا بعضی از قطعه‌ها حس دوتایی دارن یا حتی ستایی و گاهن لنگ؟ سلام، من سامان جهانگیری هستم و قراره در این جلسه یه دوره تئوری موسیقی به زبان ساده به یکی از پایه‌ترین مفاهیم موسیقی یعنی میزان بپردازیم. امروز با هم یاد میگیریم که چطوری این الگوهای زمانی شکل میگیرن و مهمتر از همه چطوری اونها رو بخونیم و بشنویمشون. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش چون این جلسه قراره پایه درک ریتم و متر رو قوی کنه. در این جلسه از دوره تئوری موسیقی به زبان ساده قراره با یکی از مهمترین و بنیادی ترین مفاهیم موسیقی آشنا بشیم، یعنی ریتم و میزان. یاد میگیریم که زمان در موسیقی چطور سازماندهی میشه، چه تفاوتی بین ریتم، متر و میزان وجود داره و چطور میزان نماها به ما کمک میکنن تا نظم زمانی قطعه رو درک کنیم. پس با من همراه باشین تا وارد دنیای ضرب آهنگ بشیم. قبل از اینکه وارد موسیقی بشیم، بیاین یه نگاه به اطرافمون بندازیم. ریتم در واقع از دل طبیعت میاد، از نظم و تکرارهایی که هر روز میبینیم. طلوع و غروب، گردش فصلها، تپش قلب یا حتی قدم زدن ما. همه اینها در زمان تکرار میشن و حس حرکت و جریان میدن. پس ریتم فقط متعلق به موسیقی نیست، بلکه یکی از پایه‌های نظم در زندگیه. حالا بریم سراغ موسیقی. در موسیقی وقتی ارزش‌های زمانی مختلف نوت‌ها مثل گرد، سفید، سیاه و چنگ در کنار هم قرار می‌گیرن، ریتم شکل می‌گیره. ریتم میتونه منظم باشه یا آزاد، ولی در هر صورت حس زمان رو منتقل میکنه. اگر فقط همین کشش‌ها رو بدون نغمه بخونیم، بهش میگن ریتم‌خوانی. اما وقتی روی این ریتم‌ها نغمه قرار میدیم، ملودی به وجود میاد. هر موسیقی یه تپش درونی داره که بهش میگیم ضرب. اگه با پا یا دست همراه با موسیقی ضرب بگیرین، در واقع دارین این تپش رو حس میکنین. وقتی این ضرب ها توی گروه های منظم کنار هم قرار میگیرن، متر یا وزن موسیقی شکل میگیره. مثلا ضرب های ساعت تیک تاک تیک تاک یه متر دو ضربی رو نشون میده. در واقع متر سازماندهی ضرب های قوی و ضعیف در زمانه. حالا میرسیم به مفهوم میزان. روی خطوط حامل بین دو خط عمودی چیزی داریم به اسم میزان. هر میزان شامل تعدادی ضرب مشخصه. مثلا میزان دو ضربی، سه ضربی یا چهار ضربی. میزان دو ضربی حس منظم و حرکتی داره، مثل راه رفتن. سه ضربی حالت گرد و نرم داره، مثل والس. و چهار ضربی متعادل و معمولا در بیشتر موسیقی‌های پاپ و کلاسیک دیده میشه. حالا سوال مهم اینه که از کجا بفهمیم یه قطعه چند ضربیه؟ اینجا میزان نما وارد میشه، همون کسری که بالای خط حامل میبینیم. هرچند که اینو به خاطر داشته باشین که کسر نیست، اعداد روی هم هستن، اما برای بهتر متوجه شدن شما ما میگیم کسر. عدد بالا نشون میده که چند ضرب در هر میزان داریم و عدد پایین نشان دهنده اینه که هر ضرب معادل چه نوتیه. هر کدوم از این اعدادی که در پایین داریم مثل 2، 4، 8، 16 و الی غیره معادل یکی از نوت‌ها هستش. برای مثال میزان 4 یعنی ما 4 ضرب داریم و هر ضرب برابر با یک نوت سیاهه. یا میزان 2 4 یعنی ما 2 ضرب داریم که هر کدوم از این ضرب‌ها معادل سیاهه. یا میزان 6 8 یعنی 6 ضرب چنگ داریم و هر سه تا چنگ هستند. معمولا هم یک ضرب ترکیبی رو تشکیل میدن. اگر این مبحث رو متوجه نمیشین، حتما به جلسه قبلی رجوع کنین که لینکش رو میذارم این بالا تا متوجه بشین که منظورمون از این اعداد چی هستش. حتما باید جدول ارزش زمانی رو خیلی خوب متوجه بشین. میزان‌ها سه نوع اصلی دارن: ساده، ترکیبی و مختلط. در میزان ساده ضرب‌ها دوتایی تقسیم میشن، مثل 2 4 یا 4 4. در میزان ترکیبی هر ضرب به سه قسمت تقسیم میشه، مثل 6 8. اما در میزان مختلط یا لنگ ضرب‌ها اندازه یکسان ندارن، مثل 5 8 یا 7 8. ترکیب گروه‌های 2 یا 3 ضربی رو ما اونجا داریم. در واقع میتونیم بگیم که لنگ‌ها ترکیبی از میزان‌های ساده یا ترکیبی میتونن باشن. همین نامنظمی باعث میشه حس لنگی یا تغییرپذیری در ریتم ایجاد بشه.
گاهی اوقات آهنگساز برای ایجاد تنوع از نسبت‌های خاص زمانی استفاده می‌کنه. مثلا تریوله یعنی 3 نوت در زمان 2 نوت، یا سکستوله یعنی 6 نوت در زمان 4 نوت. دوئله و کوارتوله هم نسبت‌های دیگه‌ای هستن که باعث انعطاف و پویایی در ریتم میشن که تصاویر همه این نمونه‌ها رو شما در اسلاید میتونید ببینید. شنیدن این نوع ریتم‌ها معمولاً به تمرین زیاد نیاز داره تا گوش و ذهن ما بتونه اون نسبت زمانی رو درست حس کنه. در نوت نویسی 2 منحنی داریم که خیلی وقتا با هم اشتباه گرفته میشن. یکی خط اتحاد و یکی خط اتصال. خط اتحاد بین 2 نوت همصدا قرار میگیره و باعث میشه که زمانشون با هم جمع بشه، یعنی کشش صدا طولانی تر میشه. اما خط اتصال بین 2 نوت متفاوت میاد تا اجرای پیوسته و نرم همون لگاتو رو نشون بده بدون اینکه ارزش زمانی تغییر کنه. حالا میرسیم به یکی از جذاب‌ترین قسمت‌های ریتم، سنکوپ و ضد ضرب. در سنکوپ تاکید زمانی جابجا میشه، یعنی ضرب ضعیف به ضرب قوی بعدی وصل میشه و یه حالت تعلیق یا کشش ایجاد میکنه. اما در ضد ضرب برعکس، روی ضرب قوی سکوت میذاریم و تاکید رو حذف میکنیم. هر دو باعث تنوع، پویایی و حس غیرقابل پیش‌بینی در موسیقی میشن. و اگر بخوایم این جلسه رو جمع‌بندی کنیم، ما امروز یاد گرفتیم که ریتم پایه زمان در موسیقیه. متر سازماندهی ضرب هاست، میزان بخش‌های زمانی برابره و میزان نما عددی برای نشون دادن اون ساختاره. همچنین با میزان‌های ساده، ترکیبی و مختلط و تقسیمات خاص مثل تریوله و سنکوپ آشنا شدیم. این مفاهیم پایه درک درست موسیقی هستند و توی تمرین‌های ساز یا آهنگسازی خیلی به دردتون می‌خورن. خب توی این ویدیو یاد گرفتیم که ریتم از ترکیب کشش‌های زمانی شکل می‌گیره و وقتی این تاکیدها رو در قالب منظم و تاکیددار قرار بدیم به میزان یا متر میرسیم. با میزان‌های ساده، ترکیبی و لنگ آشنا شدیم و فهمیدیم که ضرب‌ها چطوری میتونن به یک قطعه احساس متفاوتی بدن. اگر از این ویدیو خوشت اومده حتما جلسه بعدی رو از دست نده، چون قراره در مورد فواصل صحبت کنیم. ممنون که همراه من بودی. یادت نره که ویدیو رو لایک کنی و کانال رو سابسکرایب کنی تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندی.